سلام دوستای عزیزم، امسال به درخواست شما 2 نوع شیرینی رو آماده کردم. یکیش ملکه بادومه که میبینین چقدر خوشگله و کلی هم خوشمزه است. پست بعدیمونم شیرینی خرما و جو 2 سره که مطمئنم عاشق جفتشون میشین. برای درست کردن این شیرینی ابتدا 60 گرم کره به دمای محیط رسیده رو با 45 گرم پودر قند مخلوط میکنیم و با همزن برقی به مدت 3 دقیقه میزنیم تا زمانی که رنگ کره روشن بشه. بعد یه دونه تخم مرغ و جداگانه هم میزنیم، 2/3 رو داخل این مواد میریزیم، مجدد با همزن برقی میزنیم تا مواد یک دست بشه. حالا 16 گرم شیر با دمای معمولی رو اضافه میکنیم. بعد داخل 135 گرم آرد الک شده، 1/4 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 1/8 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنیم. بعدم 1 قاشق چایخوری سرخالی پودر هل تازه آسیا شده میریزیم. مواد خشکمون رو به مواد کره‌ای اضافه میکنیم و با لیسک مخلوط میکنیم تا یه خمیر لطیفی به دست بیاد که تقریبا کمی چسبنده است. اگر دیدین خیلی چسبندگیش زیاده میتونین یه مقدار کمی آرد بهش اضافه کنین، اما مراقب باشین که زیاد نشه تا خمیر خشک نشه. حالا داخل یک قالب مربع 20x20 کاغذ روغنی پهن میکنیم. بعد خمیر رو به قطر 1 سانت توی قالب باز میکنیم. حالا قالب رو 1 ربع داخل یخچال میذاریم تا خمیر خودش رو بگیره. بعد با چنگال کاملا سوراخ میکنیم تا بعداً بیش از حد پف نکنه و پفش یک دست بشه. بعد قالب و داخل فر از پیش گرم شده روی دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 8 تا 10 دقیقه میپزیم. توی این فاصله لایه دوم آماده میکنیم. 100 گرم خلال بادوم رو در حد طلایی شدن با حرارت ملایم تفت میدیم. بعد 30 گرم کره، 26 گرم شیر عسلی، 100 گرم عسل، 16 گرم خامه یا شیر، و حدود 1 قاشق چایخوری زعفرون غلیظ رو به این مواد اضافه میکنیم. در حدی که کره ذوب بشه کافیه و از روی حرارت برمی‌داریم تا آبش بخار نشه. حالا خمیر پخته شده رو از فر خارج میکنیم. اجازه میدیم هر 2 تا مواد دماشون رو یکم از دست بدن. بعد مواد بادومی رو یک دست روی خمیر پهن میکنیم. این بار دمای فر تغییر میکنه. دما رو روی 160 درجه سانتیگراد قرار میدیم. بعد به مدت 25 تا 30 دقیقه، یعنی زمانی که روی شیرینی طلایی بشه میپزیم. بعد اجازه میدیم شیرینی کاملا خنک بشه. کاغذش رو جدا میکنیم و به سایز دلخواه برش میزنیم. میبینین چه بافت عالی داره و زیر شیرینی کاملا خوش رنگ شده. امیدوارم این شیرینی خوش رنگ رو درست کنین و از طعم و عطر عالیش لذت ببرین. پیشا پیش سال نو رو به همتون تبریک میگم. امیدوارم همراه خانواده عزیزتون قشنگترین ساعات و روزها رو پیش رو داشته باشین. تا آموزش بعدی باهاتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.